یکی از موضوعاتی که خیلی پیشنهاد داده بودید بحث رمزارزها و ارزهای دیجیتالی بود که این روزا خیلی اسمش به گوشمون میخوره. خیلی هم هستن که توی این زمینه سرمایه گذاری کردن، مخصوصا بعد از اون مشکلاتی که توی بورس پیش اومد. توی این ویدیو تصمیم گرفتم درباره این موضوع صحبت کنم تا ببینیم چه ایده قشنگی از ذهن انسان بیرون زده. هدفم اصلا این نیست که کسب درآمد از طریق رمزارزها یا اینجور چیزا رو توضیح بدم، چون هم به موضوع کانالمون نمیخوره، هم اینکه من تخصصی توش ندارم. فقط سعی میکنم به صورت ساده یه بار برای همیشه متوجه بشیم که اصلا رمزارزها چی هستن، چرا ساخته شدن، چجوری کار میکنن، بیت کوین چیه، بلاک چین چیه، منظور از ماینر و ماین کردن چیه، اصلا آدما چجوری از بیت کوین یا از ماین کردن پول در میارن. پس اگه به این موضوع علاقه داری ادامه ویدیو رو ببین. در ضمن اگه از اینجور محتواها خوشت میاد دکمه سابسکرایب پایین ویدیو رو هم بزن و عضو کانالم شو. قبل از اینکه بریم سر موضوع اصلی، خیلی مهمه که اول یه نگاهی بندازیم به اینکه اصلا پول چجوری به وجود اومد. اینجوری خیلی بهتر میتونیم متوجه بشیم که چرا رمزارزها ساخته شدن. خب قبل از اختراع پول ما مبادله کالا به کالا رو داشتیم که مثلا من یه کاسه شیر به شما میدادم، یه مشت گندم میگرفتم. این نوع معامله ایرادات بزرگی داشت. مثلا یه نمونهش این بود که من یه گاو داشتم، شما یه گوسفند داشتی. من نمیتونستم نصف گاوم و فرزند به شما بدم تا شما گوسفندتو به من بدی. یعنی اگه گاوم میکشتم بعد اون نصف دیگهش برام دردسر بود. یا یه مشکل دیگه این بود که نمیتونستم داراییامو خیلی راحت با خودم اینور اونور ببرم یا ذخیره کنم. اختراع پول خیلی از این مشکلات رو حل کرد. البته پولم از همون اول به این شکلی که الان میشناسیم نبود. اول پول کالایی به وجود اومد. پول کالایی اینجوری بود که یه چیزی که توی یه منطقه خیلی پرطرفدار بود به عنوان یه واسطه‌ای برای خرید و فروش استفاده میشد. بعضی جاها از صدف برای این کار استفاده میکردن، بعضی جاها از طلا و نقره استفاده میکردن، بعضی جاها مثلا از سنگای قیمتی. احتمالاً توی بعضی از فیلم‌ها هم دیدید که زندانی‌ها تو زندان‌ها از سیگار به عنوان پول استفاده میکنن. یعنی هر چیزی یه بهایی معادل چند نخ سیگار داره، چون که سیگار توی اون محیط زندان چیز با ارزش و کمیابی بوده. بعد یه مدت آدما وقتی که پولشون رو پیش یه نفر امانت میذاشتن، یه کاغذ یا رسید یا حواله‌ای دریافت میکردن که امضای اون شخص رو پای خودش داشت و بعد داخلش مثلا نوشته بود که فلانی انقدر سکه طلا پیش من داره. اتفاقی که افتاد این بود که کم کم مردم شروع کردن با همین حواله‌های کاغذی بین خودشون خرید و فروش میکردن، چون اعتبار داشت، چون یه پشتوانه‌ای از سکه‌های طلا داشت. فرق پول و ارزم همینه. پول یا مانی اون چیزیه که از خودش ارزش ذاتی داره، مثل سکه‌های طلا. اما ارز یا کارنسی اون چیزیه که از خودش ارزش ذاتی نداره و اعتبار و ارزشش به اون امضای اون شخصیه که صادرش کرده. مثل همون حواله هایی که گفتم بین مردم دست به دست میشد. وقتی که دولت ها و حکومت های مرکزی تشکیل شدن، این حواله ها رو کنترلش رو دست خودشون گرفتن و اسکناس های دولتی چاپ کردن. یعنی همین الان هم پای این اسکناس ها میبینید که امضای مثلا رئیس بانک مرکزی و اینا پاشه. الان این کاری که بانک ها دارن انجام میدن میشه گفت تقریبا همونه، منتها خیلی پیشرفته تر و کامل تر شده. یه اتفاق مهم دیگه که توی پول افتاد این بود که کشورها از سال 1971 به بعد دیگه کم کم طلا رو از پشتوانه پولشون خارج کردن. از اون موقع تا الان یه نوع پول جدید به نام پول بدون پشتوانه یا پول فیات رایج شده که کنترل کاملش دست دولت‌ها و حکومت‌هاست. یعنی حکومت یک کشوره که تعیین میکنه چقدر پول چاپ بشه و بین مردم توزیع بشه تا اینکه هم تورم پیش نیاد، همین که اقتصاد اون کشور رونق داشته باشه. اما این سیستم هم چند تا مشکل داشت که باعث شد آدما به فکر یه چیز بهتر و کاملتر باشن. مشکل اولی که این سیستم پول و ارز و بانکداری و اینا داره اینه که کنترل کاملش دست دولت هاست. حکومت ها میتونن طبق صلاح دید خودشون پول چاپ کنن و
تو بازار تزریق کنن، اما اگه یه اشتباهی بکنن ممکنه باعث تورم‌های خیلی شدید و گرونی‌های زیاد بشه. مشکل دوم اینه که بانک‌ها به ازای هر تراکنشی که انجام میدن یه مقداری پول از حساب ما کم میکنن. یعنی شما حتی برای یه استلام ساده موجودی هم باید یه مبلغی پرداخت کنی، مخصوصا برای تراکنش‌های بین‌المللی که دیگه این هزینه خیلی زیاد میشه. مشکل سوم اینه که حریم خصوصی کاربرا رعایت نمیشه. یعنی شما برای اینکه از خدمات یه بانک استفاده کنید باید اسم و تاریخ تولد و شماره شناسنامه و کد ملی و آدرس منزل و تلفن و اینا همه رو در اختیار بانک بذاری. از نظر یه عده شاید این مشکل بزرگی نباشه، اتفاقا شاید لازم هم باشه، ولی خب یه دم هستن که مخالفن. مشکل چهارم مربوط به دردسرای انتقال پول بین کشورهای مختلفه. مثلا الان ما خودمون به خاطر تحریما نمیتونیم با خیلی از کشورهای دیگه تبادل مالی داشته باشیم. مشکل پنجم که مشکل بزرگی هم هست، متمرکز بودن سیستم فعلیه. یعنی تمام پول و ثروت در اختیار حکومت و هر کاری که دلش بخواد میتونه باهاش بکنه، در صورتی که احتمالاً درستش اینه که همه افراد یه جامعه توی اون ثروت دخیل باشن. از اون طرف شما هر تراکنشی که بخواید انجام بدید مجبورید از یه بانک استفاده کنید. اگه یه زمانی که هیچ بانکی باز نیست نیاز داشته باشید یه تراکنش انجام بدید، هیچ کاری از دستتون بر نمیاد. یه مشکل دیگه‌اش اینه که اطلاعات حساب ما توی پایگاه داده بانک‌ها هست که هکرها ممکنه بتونن بهش دسترسی داشته باشن و از اطلاعاتمون سوء استفاده بکنن یا اطلاعات حسابمون حتی پاک بشه. خیلی از آدما با این مشکلات کنار اومدن، اما همیشه یه عده کمی هستن که هیچ وقت همرنگ جماعت نمیشن. اتفاقا همینان که کارهای بزرگی انجام میدن و باعث پیشرفت انسان میشن. از بعد از به وجود اومدن اینترنت کم کم بعضی از مهندسای کامپیوتر و رمزنگارا به فکر ساختن یه جور پول دیجیتال افتادن تا این مشکلاتی که توی سیستم پول فعلی بود رو برطرف کنن. اگه بخوام خیلی ریز با جزئیات زیاد صحبت بکنم نمیشه توی یه ویدیو 15-20 دقیقه‌ای جمعش کرد. برای همین سعی میکنم بیشتر کلیات رو به صورت ساده شده بگم. اما اگه کسی علاقه داره خیلی دقیق‌تر و کاملتر درباره طرز کار رمزارزها بدونه، پیشنهاد میکنم ویدیوهای جادی که لینکش رو توی دیسکریپشن گذاشتم ببینه. خیلی دقیق و کامل به زبان فارسی توضیح داده. ارز دیجیتال با این چیزی که الان به نام بانکداری الکترونیکی میشناسیم خیلی فرق داره. تو بانکداری الکترونیکی شما یه پول واقعی داخل بانک داری که به ازای اون پول یه عددی توی حساب شما نمایش داده میشه. اما توی ارز دیجیتال دیگه خبری از پول واقعی و سکه طلا و این چیزا نیست. شما فقط و فقط با کامپیوترها و 0 و 1 سر و کار داری. پس ارز دیجیتال یا ارز الکترونیکی یا پول الکترونیکی اطلاعاتیه که روی کامپیوترهای مختلف به صورت توزیع شده وجود داره. ولی رمزارز یا ارز رمزگذاری شده یکی از انواع ارز دیجیتاله که روش از رمزگذاری‌های مختلف استفاده میشه. رمزارز ترجمه کریپتوکارنسی هست که کریپتو یعنی رمزگذاری شده، کارنسی هم که یعنی ارز. الان موفق ترین و معروف ترین ارز دیجیتال بیت کوینه که دیگه فکر می‌کنم همه اسمش رو شنیدن. اما اینجوری نبوده که سازنده بیت کوین همه چیزو از اول اختراع کرده باشه و کلاً یه چیز جدیدی معرفی کرده باشه. بیت کوین پاشو رو شونه ارزهای دیجیتال قبل از خودش گذاشت. با برطرف کردن ایرادای اونا تونست یه سر و گردن از بقیه بالاتر باشه. سال 1989 یه دانشمند علوم کامپیوتر به نام دیوید چام یه ارز دیجیتال به نام دیجی کش اختراع کرد که احتمالاً اولین ارز دیجیتاله. روال کار دیجی کش اینجوری بود که آدما باید یه نرم افزار مخصوص روی کامپیوترشون نصب می‌کردن که این یه کلید رمز مخصوص بهشون میداد. کاربرا با استفاده از این کلید میتونستن به اندازه اعتبارشون از یه بانکی که طرف قرارداد هست دیجی کش دریافت کنن و به صورت ناشناس خرید و فروش کنن. این روش باعث میشد که بانک بدونه چه مقدار ارز اینور اونور منتقل شده اما از هویت اون آدمایی که این تراکنش‌ها رو انجام دادن هیچ اطلاعی نداشته باشه. پس بعضی از مشکلاتی که توی پول معمولی و بانکداری وجود داشت مثل حفظ حریم شخصی آدما، اطلاعات کاربرا توی دیجی کش حل شده بود. اما اون مشکل متمرکز بودنه همچنان وجود داشت. یعنی همه تراکنش‌ها داخل یه بانک جمع میشد. اگه هر مشکلی برای اون بانک پیش می اومد اطلاعات از بین میرفت. دیجی کش بیشتر از 10 سال نتونست دوام بیاره. سال 1998 اعلام ورشکستگی کرد. همون سال یه مهندس کامپیوتر چینی به نام ویدای یه ارز دیجیتال جدید معرفی کرد به نام بیمانی که سعی کرده بود مشکلات دیجی کش رو تا حدودی حل کنه. یعنی اون بانک واسطه دیگه حذف شده بود. همه آدما میتونستن
طبق اون قواعد مشخصی که داشت توی تولید ارز سهیم باشن. از اون طرف هم کاملا به صورت فرد به فرد بتونن این ارز رو بدون هیچ واسطه‌ای بین خودشون منتقل کنن. بیمانی از خیلی نظرها شبیه همین بیت کوینی که الان میشناسیم بود، اما هیچ وقت عملی نشد. بعدش سال 2005 یه مهندس کامپیوتر دیگه به نام نیک زابو یه ارز دیجیتال به نام بیت گولد معرفی کرد. بیت گولد هم شبیه بیت مانی بود، اما باز اینم به مرحله اجرا نرسید. غیر از اینا ارزهای دیجیتال زیادی وجود داشتن که هر کدومشون سعی میکردن یه جوری اون مشکلاتی که وجود داشت رو برطرف کنن، اما هر کدوم باز یه ایرادی داشتن که جلو موفقیتشون رو میگرفت. تا اینکه سال 2008 یه مقاله با عنوان بیت کوین، یک سیستم پول الکترونیک فرد به فرد، با امضای یه شخصی به نام ساتوشی ناکاموتو توی اینترنت منتشر شد. توی این مقاله، یا بهتر بگیم وایت پیپر، روش پیاده سازی یه ارز دیجیتال جدید توضیح داده شده بود که سعی کرده بود مشکلات اون ارزهای قبلی رو برطرف کنه. در مورد نویسنده این مقاله عجیب، یعنی ساتوشی ناکاموتو، یکم جلوتر توضیح میدم. اما چیزی که باعث شده بود بیت کوین یه سر و گردن از بقیه بالاتر باشه این بود که از یه فناوری قوی به نام بلاک چین استفاده کرده بود. یعنی استفاده از همین سیستم بلاک چین باعث قدرت عجیب این ارز دیجیتالی شده بود و اون مشکلاتی که تو ارزهای قبلی بود رو برطرف کرده بود. پس بریم یه نگاهی بندازیم به اینکه بلاک چین، که باز این روزا زیاد اسمشو میشنویم، چیه و بیت کوین چجوری ازش استفاده میکنه. خب قبل از توضیح بلاک چین باید از یه چیزی به نام هش اطلاع داشته باشیم. هش میشه گفت یه جور رمزگذاریه که شما هر رشته‌ای بهش میدید یه رشته جدید با یه طول ثابت بهتون میده که هیچ شباهتی با اون رشته اولیه نداره. برای اینکه بهتر متوجه بشید از این سایت استفاده میکنم که هر چی شما بهش بدید هشش رو به شما میده. ببینید اینجا هش این جمله‌ای که من نوشتم Hello my name is احمد، این هشش اینجاست. هر کاراکتری که من وارد میکنم ببینید کل هش تغییر میکنه. مثلا یه نقطه انتهاش میذارم، این هش رو اینجا ببینید این پایین کلش تغییر میکنه. هر تغییری که انجام بشه کامل اون هش به هم میریزه. سیستم بلاک چین از این هش برای بالا بردن امنیت استفاده میکنه. بلاک چین به معنی زنجیره‌ای از بلوک هاست. یه زنجیره‌ای از بلوک ها داریم که توی هر بلوک یه اطلاعاتی نوشته شده. بالای هر بلوک هم هش اطلاعات بلوک قبلی اضافه میشه. این باعث میشه که تغییر اطلاعات یه بلوک اصلا کار راحتی نباشه، چون همونطور که گفتم وقتی که حتی یه کاراکتر تغییر میکنه هش اطلاعات کامل عوض میشه. حالا ببینیم بیت کوین چجوری از این بلاک چین استفاده میکنه. خب ارزهای دیجیتال همونطور که گفتم یه سری داده های کامپیوتری هستند. سازنده بیت کوین اون اوایل کار که انقدر با ارزش نشده بود، به بعضیایی که باهاشون در ارتباط بود حتی بیت کوین رایگان میداد. یعنی توی حساب اون شخص توی شبکه بیت کوین مثلا براش یه بیت کوین ثبت میشد که باز اون شخص هم میتونست بیت کوینش رو منتقل کنه به یه شخص دیگه و در قبالش یه چیزی بگیره. این نقل و انتقالا، یا درست‌تر بگیم تراکنش‌ها، همشون داخل اون بلوک‌های بلاک چین ثبت میشن. مثلا من یه بیت کوین میدم به علی هر جای دنیا هم میتونه باشه، اصلا مهم نیست. تراکنش بین من و علی توی یه لیستی به نام ممپول یا استخر حافظه ذخیره میشه. مثلا به این صورت که احمد یک بیت کوین داد به علی. هر کسی توی این شبکه ممپول خودشو داره. هر تراکنش هم توی ممپول همه اعضا اضافه میشه. وقتی که اندازه این ممپول به یه حد مشخصی میرسه، یعنی تعداد تراکنشایی که توش ذخیره شده به یه اندازه مشخصی میرسه، باید اینا وارد یه بلاک جدید بشن، بعد اون بلاک جدید اضافه بشه به زنجیره بلوک ها. پس بلاک های بلاک چین توی سیستم بیت کوین حاوی اطلاعات تراکنش ها هستن، یعنی کی چقدر به کی بیت کوین داده، کی چقدر گرفته و این چیزا. استفاده از بلاک چین و رمزگذاری قوی باعث میشه که هیچ کس نتونه توی این تراکنش ها دخالت کنه یا تغییرشون بده. پس این از تبادلات مالی که توی شبکه بیت کوین انجام میشه. اما به هر حال توی این سیستم ارزی باید یه روشی هم برای تولید ارز جدید وجود داشته باشه. توی سیستم قدیمی مثلا با اضافه شدن ذخایر طلا یا چاپ اسکناس‌های جدید، ارز جدید وارد چرخه میشه. اما در مورد بیت کوین چجوری این اتفاق میفته؟ وقتی که یه بلاک جدید ساخته میشه، هر کسی که بتونه هش اطلاعات اون بلاک رو طوری حساب کنه که مثلا 3 رقم اولش 0 بشه،
به عنوان جایزه یه مقداری بیت کوین بهش داده میشه. این فقط یه چیزی که سازنده بیت کوین تصمیم گرفته، یعنی اینکه 3 رقم اول 8 صفر باشه یا هر چیز دیگه اهمیتی نداره. میتونست تصمیم بگیره مثلا 20 رقم آخرش 1 باشه. هدف اصلی از این کار این بوده که یه سختی به کار اضافه کنه. یعنی یه جورایی یه پازلی گذاشته که هر کسی بتونه این پازل رو حل کنه، یعنی اون هش مناسب رو پیدا بکنه، یه مقداری جایزه میگیره. الان مقدار این جایزه 6.25 بیت کوینه که واقعا مقدار کمی هم نیست. اما همین سال 2020 12.5 بیت کوین بود، چون هر 4 سال یه بار مقدار این جایزه نصف میشه. این همون درآمدیه که آدما از ماین کردن بیت کوین به دست میارن. البته باز میگم من خیلی سادهش کردم، جزئیات خیلی بیشتری داره که توی یه ویدیو کوتاه متاسفانه نمیشه در مورد همه چیز صحبت کرد. شما با هر وسیله کامپیوتری که یه پردازنده داشته باشه میتونید از بیت کوین کسب درآمد کنید. اما مسئله اینه که پیدا کردن اون هش خاص انقدر کار سختیه که شما مثلا شاید 2 سال کامپیوترتون رو روشن بذارید که دنبالش بگرده، بعد در نهایت یه مقدار خیلی کمی بیت کوین به دست بیارید که اصلا شاید به صرفه نباشه. برای همینم یه دستگاه خاصی به نام ماینر ساخته شدن که فقط مخصوص همین کارن، برای این کار بهینه شدن. ماین توی انگلیسی یعنی معدن، ماینر هم که میشه گفت اون کسی که داره میکنه برای رسیدن به طلا یا هر چیز دیگه. خود ماینر هم از یه طرف قیمت خیلی بالایی داره، از یه طرف برق خیلی زیادی مصرف میکنه. یعنی حتی با 1 2 تا 10 تا ماینر هم احتمالاً پول خاصی به دست نمیاد، یعنی شاید حتی پول برقش هم به زور در بیاد. ولی خب اون افرادی که به قول معروف مزرعه ماینر دارن احتمالاً پول خوبی به دست میارن. پس تا اینجا فهمیدیم که این ارز بیت کوین وقتی که اول ساخته شد یه تعداد خیلی زیادی بیت کوین داخلش وجود داشت. همین ساتوشی ناکاموتو سازندش میگن که حدود 1 میلیون بیت کوین داره. اما همونطور که توی سیستم قدیمی پول آدما طلا از معدن استخراج میکردن و به ذخایر پولشون اضافه میکردن، توی بیت کوین هم همین وجود داره، منتها دیگه خبری از کار فیزیکی و معدن و اینا نیست، بلکه هر کسی که یه پازل سختی رو حل کنه در ازاش پول دریافت میکنه. حل کردن این پازل یا پیدا کردن همون هش خاصم کار خیلی سختیه که به عهده پردازنده های کامپیوتریه. میبینید که چه ایده عجیب و جالبی بوده واقعا. سازنده بیت کوین یا همون ساتوشی ناکاموتو از همون اول کاملا ناشناس بوده، هنوزم هویتش مشخص نشده. به یه چند نفری تا حالا شک کردن، بعضی هم خودشون رو ساتوشی معرفی کردن، ولی خب هنوزم هویتش یه رازه. اصلا معلوم نیست یه نفره یا اینکه مثلا یه گروهی از هکرهای بزرگه، یه گروهی از مخای کامپیوتر. ارزش اون 1 میلیون بیت کوینی که ساتوشی در اختیار داره الان چیزی حدود 50 میلیارد دلاره. تو بخش آخر میخوام یه کوچولو درباره ویژگی‌های مختلف رمزارزها صحبت کنم. اول ببینیم چه مزایا و معایبی دارن. خب یکی از مزایاشون اینه که دیگه خبری از اون مشکلاتی که توی سیستم بانکی بود نیست. کارمزدی پرداخت نمی‌کنید، هیچ شخص سومی بینتون نیست، با هر کسی که دلتون بخواد معامله می‌کنید، خودتون دوتا مستقیما معامله می‌کنید، بعد نه شما اونو میشناسید نه اون شما رو میشناسه. با هر شخصی از هر کشور دیگه دنیا میتونید تراکنش داشته باشید، یعنی دیگه اون مشکلات سیاسی که بین کشورها هست نمیتونه روی کارتون تاثیر داشته باشه. در کل هیچ سازمان یا دولتی نمیتونه هیچ کنترلی روی حساب شما داشته باشه. معایبش هم در اصل از تو دل مزایاش در میاد. مثلا همین که آدما میتونن بدون نظارت به صورت ناشناس خرید و فروش داشته باشن باعث شده که توی کارهای غیرقانونی یا کارهای تروریستی ازش استفاده بشه، یا مثلا پولشویی و فرار مالیاتی. یه عیب دیگه‌شون اینه که نوسان قیمتشون زیاده. مثلا نمودار قیمت بیت کوین رو وقتی که نگاه می‌کنیم می‌بینیم که سال 2018 یه رشد خیلی زیادی داشته، اما یه سال بعد یهو شدید ارزشش میاد پایین. دوباره سال 2021 یعنی همین امسال رشد شدیدی کرده، اما خب معلوم نیست همینجوری به رشدش ادامه میده یا اینکه یه سقوط خیلی بزرگ میکنه دوباره. یه موضوع دیگه اینه که کلا توی شبکه بیت کوین 21 میلیون بیت کوین وجود داره
که تا فوریه 2021 حدود 18.5 میلیونش ماین شده. یعنی 2-3 میلیون بیشتر باقی نمونده. چون اولای کار خیلی راحت‌تر از الان میشده بیت کوین به دست آورد. هرچی میگذره خیلی سخت‌تر میشه. طبق محاسبات این 2-3 میلیون بیت کوینی که باقی مونده تقریبا 120 سال طول میکشه تا همشون ماین بشن. یعنی چی؟ یعنی تا سال 2140 درآمد ماین کردن بیت کوین دیگه کامل از بین میره. البته خب تا 120 سال دیگه خیلی اتفاقات مختلفی ممکنه بیفته. تعداد رمزارزها الان خیلی زیاد شده. 50% کل ارزش رمزارزها توی بازار مال بیت کوینه. اون 50% بقیه‌اش هم مال بقیه رمزارزهاست. چیزایی مثل اتریوم و تتر و دوج کوین و لایت کوین و کاردانو، کلی چیزای دیگه که هر کدومشون یه فرقایی با بقیه دارن. اما حالا بریم سراغ این بحث که کامپیوترهای کوانتومی با اون قدرت پردازش بالاشون میتونن تهدیدی برای بیت کوین یا بقیه رمزارزها باشن یا نه. در مورد کامپیوترهای کوانتومی توی این ویدیو توضیح کامل دادم که پیشنهاد میکنم ببینیدش. واقعیت اینه که این سیستم رمزگذاری که الان بیت کوین داره استفاده میکنه کلاً ذاتش طوریه که با این کامپیوترهای فعلی ما شکستنش تقریباً غیر ممکنه، حتی با ابر کامپیوترها. یعنی یه مدت خیلی زیادی طول میکشه، برای همین اصلا به صرفه نیست. پردازش‌های لازم برای به دست آوردن بیت کوین هم که گفتم خیلی سخت و پرهزینه است. اما نقطه قوت کامپیوترهای کوانتومی همونطور که توی اون ویدیو گفتم اینه که پردازش‌هایی که برای ابر کامپیوترها 1000 سال طول میکشه برای این کامپیوترهای کوانتومی چیزی حدود چند ثانیه است. خب پس با این اوصاف کامپیوترهای کوانتومی میتونن رمزنگاری بیت کوین رو توی چند ثانیه بشکنن یا اینکه کل بیت کوین‌های باقی مونده رو توی چند ثانیه ماین کنن؟ طبق منابعی که من پیدا کردم که لینکشون هم توی بخش منابع توی دیسکریپشن گذاشتم، کامپیوترهای کوانتومی که برای این کار استفاده میشن باید کیوبیت خیلی بالایی داشته باشن. بعضیا میگن چند هزار کیوبیت، بعضیا میگن چند میلیون کیوبیت. برای همین این نظر وجود داره که به این زودی‌ها نیازی نیست نگران این قضیه باشیم، اما خب به هر حال باید برای آینده یه فکر اساسی بکنیم. یعنی احتمالاً رمزگذاریایی که الان داره توی سیستم بیت کوین استفاده میشه باید طوری تغییر بکنه که در مقابل کامپیوترهای کوانتومی مقاوم باشن. ویتالیک بوترین سازنده رمزارز اتریوم سال 2019 که گوگل کامپیوتر کوانتومی خودش رو معرفی کرد یه توییت زد و اعلام کرد که فعلا نیازی نیست نگران موضوع کامپیوترهای کوانتومی توی رمزارزها باشیم. خب پس خلاصه حرفم این شد که برای زندگی راحت‌تر پول رو اختراع کردیم، بعد کم کم به مرور زمان سعی کردیم مشکلاتی که داشت رو برطرف کنیم تا اینکه همین اواخر رسیدیم به ارزهای دیجیتال. یعنی دیگه خبری از طلا و نقره و فلز و اسکناس‌های کاغذی و چیزهای دیگه نبود. فقط کامپیوترها و برنامه‌های کامپیوتری بودن که نقش داشتن. جنس پول تبدیل شد به یه مشت 0 و 1 تو قلب کامپیوترها و روی اینترنت. اما به نظرم بازم تغییرات زیادی تو راهه که فعلا هیچ ایده‌ای ازشون نداریم. شاید تا چند سال آینده پول سنتی به طور کامل بمیره و جاشو بده به این ارزهای دیجیتال. شاید هم اینجوری نشه. فقط باید مواظب باشیم از روی هیجان و احساسات تصمیم نگیم چون الان همه دارن درباره رمزارزها و بیت کوین و این چیزا حرف میزنن و میگن پول خوبی توشه، ما هم بیایم حالا هر چی سرمایه داریم بذاریم تو این کار که مثل بورس نشه یه وقت. میدونم اینا مقایسهشون درست نیست، مقایسه بورس و ارزهای دیجیتال درست نیست. منظورم اینه که احساساتی عمل نکنیم، با فکر و با برنامه کار کنیم. قبلش حسابی تحقیق کنیم و حواسمون هم به ریسکش باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لایک فراموش نشه. منتظر نظراتتون هستم. مثل همیشه بدون ترس سوال بپرس و دنبال جواب باش.